چرا کات کرد؟ دوست مهدی علیرضا با من شوخی خیلی بدی کرد که من خب جوابشو دادم. دیگه بحثمون خیلی بالا گرفت. سر همون مهدی از من خیلی ناراحت شد. تو راه برگشتم که بودیم شروع کرد سر من داد و بیداد کردن و که چرا با رفیق من اینجوری صحبت کرد. قرار نیستش که همیشه طرف رفیقت رو بگیری. داده شدم از ماشین بهش گفتم که من دیگه نمیخوام. پشیمون شدم. گفتم بذار بهش پیام بدم. بگم حالا بی خیال مثلا من خیلی تون رفتم تو هم حالا رفیقت. دیگه گفتم ولش کن بذار اون بیاد سمت من. بذار بگم پیام نه. 2 هفته من دیدم همین هیچ خبری نیست. گفتم بذار خودم برم بهش پیام بدم. پیام دادم و ما باز با هم برگشتیم. این اواخر فهمیدم که تو اون 2 هفته‌ای که ما با هم کات بودیم مهدی با اکسش بک زده و با هم رفتن مهمونی و سر همینم کلا تمام کردم باهاش. از طریق دوستم آیدا متوجه شدن. دارکترش این بود که آیدا خودش هم باشون بوده. دو دفعه با هم بیرون رفته بودن. چون بیرون رفتن هم مثل اینکه رفیق صمیمی خود منم باهاشون بوده. تولد یکی از رفیقامون دعوت بودیم. تولدی بود که بعد کاپلی می‌رفتیم. اولین گزینه‌ای که تو ذهنم اومد همین.